سلام، صابر هستم در یک صبح زیبای بهاری، صبح بسیار بسیار زیبا و دلانگیز. خدا رو شکر میکنم که یک بار دیگه به من این فرصت رو داد که در خدمت شما عزیزان و بزرگوارانم باشم تا بتوانم تجربیات خودم رو و اونچه که علمی که در ذهنم هست به شما عزیزانم تقدیم کنم. عزیزان، ما برای کاشت خیار، گوجه فرنگی، بادمجون، کدو، فلفل، خربوزه، قالبی، هندونه، اینها تمامش یک سبک کاشته شد، هیچ فرقی با هم نداره. ما میتونیم اینا رو به حالت بعض بکاریم، به نشاط تبدیل بکنیم و بعد منتقل بکنیم. و کسانی که خیلی دوست دارن بهار رو زود آغاز بکنن، خب طبیعیه اگر از اول بهار ما بعض رو توی زمین کشاورزی بکاریم تا بیاد عمل بیاد شده 3 ماه بعد. یه عده هستن دوست دارن توی باغچه‌شون زودتر یا توی مزرعه‌شون زودتر میخوان برداشت کنن، به خاطر همین مسئله سعی میکنن که هر چی زودتر بتونن این برداشت رو بکنن که بعداً به مشکل بر نخورن. به این دلیل من معتقد بر این اصل هستم که ما باید در هر زمان و شرایطی بتوانیم آمادگی داشته باشیم برای کاشت به موقع. کاشت به موقع اینه که از 40 تا 45 روز قبل از بهار در هر نقطه از جهان که هستیم بهار اون نقطه، یک بهار زودرس، یک بهار دیررس. به طور مثال فنلاند یا شمال کانادا یا کشورهای اسکاندینامی الان در حال حاضر شرایط بهاریشون با ما کاملا متفاوت می باشن. به همین سبب ما باید اول اقدام بکنیم بر این مسئله که چگونه می توانیم در 25 روز یا 40 روز یا 30 روز قبل از بهار اونجا بذرکاری رو عمل بیاوریم. و اون همین است که اگر میخواهیم که چنین کار رو بکنیم، باید در درجه اول خاک مساعد رو آماده داشته باشیم، از قبل تهیه کرده باشیم، از پاییز گذشته، از بهار گذشته، از تابستون گذشته این خاک رو ما باید ذخیره کنیم، یا اینکه خب میتونیم بریم بخریم. خب مرغوم به صرف است که نخریم، وقتی باغچه داریم، خاک داریم، اونو میتونیم توی یه سطل بزرگ، دو تا سطل بزرگ یا چند تا سطل بزرگ، و یا حتی میتونیم یه بخش رو مشما بکشیم در گوشه از باغچه که این خاک آب بهش نخوره و همیشه به حالت خشک باقی بمونه که ما در زمان نیاز ازش استفاده بکنیم. به همین سبب من معتقد به این اصل هستم که اگر میخواهیم که چنین کار رو انجام بدیم، حتما باید علم کاشت هر چیز رو به دست بیاریم. عزیزان من، دوستان من، بیاییم این رو نهادینه کنیم، در وجود خودمون بدمیم، در وجود نسل‌های بعدی بدمیم، کاری رو که ما بلد نیستیم بهش دست نزنیم تا زمانی که علمش رو به دست بیاریم. زمانی که علم یک کار رو به دست آوردیم، آگاه شدیم، با تحقیق، با مطالعه و یا حتی رفتن کار کردن تجربی، به دست آوردن کار تجربی، ما میتوانیم اون کار رو انجام بدیم. نریم اول شروع بکنیم به کار، بعد دست پا بزنیم که چه کنم چه کنم. اول بریم کتاب، فیلم، بروشور یا حتی در کنار کسانی که تجربه دارن، متخصص هستن، کار کنیم، اون رو یاد بگیریم و بعد شروع کنیم به کار. بسیار عالیه، ما تجربیاتمون رو سینه به سینه، نسل به نسل به هم دیگه منتقل بکنیم. برحال ما انسان ها موظفیم به هم دیگه اون چی که میدانیم بنویسیم، منتقل بکنیم، همانند شعرامون، همانند دانشمندامون که همیشه سعی کردن اون چی رو که میدانن در توانشون هست به ما
منتقل بکنم و بنویسم و بذارم کنار یه گوشه بمونه تا به نسل‌های بعدی برسه. عزیزان، وقتی صحبت از طبیعت میکنیم، طبیعت فقط اون میوه و گوجه و خیار و کاهو و سبزی خوردنی نیستش که من شما مصرف میکنیم. طبیعت یعنی طبیعت. طبیعت شامل حال از مورچه یا حتی اون کرم‌های زیر خاک که به چشم من شما دیده نمیشه، اون باکتری هایی که من شما پایین نمیبینیم شامل میشه، تا اون عظیم ترین حیوان روی زمین که حالا ما به عنوان فیلم میشناسیم به زرافه. بیاییم با حیوانات مهربان باشیم. عزیزانم، دوستان، شماهایی که ویلاهای آنچنانی میسازید، شماهایی که خانه های بسیار شیک میسازید، مبارکتون باشه، بسیار هم مبارک. ولی شماهایی که اینقدر نگران سنگ نمای ساختمانتون هستید، شما اینقدر که نگران رنگ شیشه پنجرهاتون هستید، شما که اینقدر نگران دستگیرهای در خونهاتون هستید، به خدا قسم بیشتر از اونا باید نگران حیوانات باشید، بیشتر از اونا باید نگران گیاه ها باشید، درخت ها باشید، طبیعت باشید. بدون وجود حیوانات طبیعت وجود نداره عزیزان. پرنده ها هستن که اون عمل پلانتیشن که همون گردافشانی میشه انجام میدن، زنبورها هستن، پروانه ها هستن، حتی مگس ها، تمام حشرات پرنده، پرنده ها کلا اینا کارشون، مأموریتشون، حتی حیوان ها، حیوانی که از این درخت میخزه به زمین و دوباره میخزه به یه درخت دیگه، این با خودش این حرکت گردافشان رو انجام میده. طبیعت اونا، فضله های اونا، نفس های اونا، اون خوردن های اونا، این زمین رو جا به جا کردن با سماشون، با راه رفتناشون، با پروازاشون، اینا هم که طبیعت رو حفظ میکنن. عزیز من، خواهش میکنم این رو یاد بگیریم همه با هم. اگر ساختمونی میسازید، اگر کاخی میسازید، اگر اتاق، حتی یک خونه خیلی کوچیکی میسازید، یه گوشش هم برای یه پرنده، یه اتاقک کوچولو بسازید. این باور کنید به مراتب بهتر از اون ساختمونی که ساختید. ما وقتی که طبیعت نداشته باشیم، نسل آیندهمون در اون زندگی بکنه، هر چی ساختمون داشته باشیم به چه دردی می‌خوره؟ شما تصور بکن اون روزی رو که دریاها خشک بشن، رودخونه‌ها خشک بشن، خب این ساختمون‌های آنچنانی که امروز در اکثر نقاط جهان سراغ داریم، چه سودی اون روز به من و شما می‌خواد برسونه؟ ما الان می‌بینیم در شهرهای بزرگی چون تهران، شیراز، اصفهان، خوزستان، شهرهای بزرگ در مجموع، حتی چین، شهری مثل شانگهای، شهری مثل توکیو یا حتی پکن، خیلی از شهرها، حتی شهری مثل دبی، اینا فقط ساختمون، فقط ساختمون، فقط ساختمون. این ساختمون ها در دراز مدت بلای جون ما انسان ها میشن. وقتی که طبیعتی نباشه، وقتی که درختی نباشه، وقتی که اکسیژنی نباشه، وقتی که رودخانه‌ای نباشه، ما هیچی نخواهیم داشت. حساسیت های پوستی، آلرژی ها، بیماری های مختلف، تمام اینا میان به سراغ ما. سکته های شدید، سکته های زودرس، بیماری های افسردگی. ببینید شما وقتی به یک طبیعت میره، چقدر به شما این طبیعت لذت میبخشه. چرا این طبیعت نیاریم خودمون؟ چرا همش پا میشیم از این سر شهر تا اون سر شهر، ساعت ها رانندگی میکنیم که بریم برسیم به یه رودخونه، به یه درخت؟ چرا رودخونه و درخت رو، زمینه رو مساعد نکنیم که اونا بیان به شما؟ این سیل هایی که ما الان شاهدش هستیم در شهرهای ایران به وجود میاد، دلیلش باور کنیم نامهربانی های خود ما هاست. باریک کردن مسیر رودخونه ها، ساخت ساز تو مسیر رودخونه ها، سد سازی های بی رویه. اون علف، همین علف چمنی که زیر پای من و شما هستش، علف های بسیار ریز ریز، تمام اینا جلوگیری میکنه از سرازیر شدن سیل. وقتی یک زمین هیچ نوع علفی نداشته باشه، هیچ نوع گیاهی نداشته باشه، هیچ نوع درختی نداشته باشه، اون زمین عین شیشه میمونه. وقتی که بارون بباره، به سرعت به سیل تبدیل میشه و در نتیجه متاسفانه تو این چند روز گذشته میبینیم در کشور عزیزمون ایران، به خاطر وجود سیل چقدر آسیب به هموطنان عزیزمون رسیده. دلیلش خود ما هست. طبیعت کار خودش رو میکنه. طبیعت قرار یک روز بباره، یک روز نباره. ما باید مسیرهایی رو که تا
شناسایی کنیم، مسیر عبور آبها رو نباید ببندیم، رودخونه ها رو باید لایه‌روبی بکنیم، کانال ها رو باید لایه‌روبی بکنیم. اینا رو تو وقتی لایه‌روبی نکنیم، وقتی به اینا اهمیت ندیم، در دراز مدت میشن بلای جون خودمون. ما با لایه‌روبی کردن، با مسیرها رو برای آب باز گذاشتن، اصلا جهت دادن، مهندسی کردن حرکت آب، می توانیم کشاورزی رو توسعه بدیم. صد سازی های بی رویه ناخوشایند در کشور داره الان آسیب های بزرگی میزنه. ما فکر نکنیم، خوشحال نباشیم که داریم صد میزنیم قرار به یک آب برسونیم. ما وقتی صد میزنیم قرار از هزاران هزار حیوان، انسان، درخت، نبات و گیاه آب رو بگیریم. صد چیز مناسبی نیست. صد رو ما زمانی میزنیم، جایی قرار میدیم که جریان آب اونجا بسیار شدیده و میخواییم تازه به جای بی آب آب برسیم، نه اینکه بیاییم یکی خونه رو کامل ببندیم، مسدود بکنیم اون خونه پایین دستش. هزاران هزار میلیون ها موجود دارن زندگی میکنن و وقتی که ما اون خونه ها رو خوش میکنیم، تولید نمک، تولید قبار، تولید بیماری ها، اینا نتیجهش میشه. خواستم اینا خدمتون عرض بکنم که خیار اگر ما میخواییم از بذر بکاریم، شکل کاشت بذر ما به این شکل خواهد بود که الان خدمتون عرض میکنم و بعد که به شکل نشاک تبدیل شد، اون وقت ما میبریم و در باغچه میکاریم. خاکمون باید حتما یه خاک بسیار نرم بشه. خاکی که ما به کار میبریم 50% ماسه، 30% خاک و 20% باقی مونده کود گاوی، کود شیمیایی، پرلایت، پیت ماس، تمام اینا اون 20% بعدی میشه. این به این خاک حتما ما پرلایت اضافه میکنیم، پیت ماس اضافه میکنیم برای که ریشه نرم بشه. ببینید اینم اضافه میکنیم به ریشه. کاملا مخلوطش بکنیم خاک رو. بعد که مخلوط کردیم، از گلدونای کاغذی میتونیم استفاده بکنیم، ولی من عقیدم اینه که کاغذی از لحاظ اقتصادی برای کسانی که مدام میخوان تولید بکنن به صرفه نیست، ولی اونایی که میخوان یک بار استفاده بکنن خب اشکال نداره. ما میتونیم ظرفای پلاستیکی رو سالهای سال استفاده بکنیم و صرفه جویی اقتصادی داشته باشیم. گلدون ها رو به این شکلی جاسازی میکنیم، دونه دونه. گلدون بزرگ هم نه، زیاد گلدون نباید بزرگ باشه. گلدون باید چیکنزی یه مشت بمونید، یعنی به اندازه نهایتا 3 تا 3.5 اینچ باشه. اینا رو که برداشتیم، خاک رو تو هر کدومش یک مشت بریزیم تا نصفه، نه پره پره، نصفه، دقیقا نصف گلدون رو، شاید هم کمتر از نصف. اینا می‌بیزیم به این حالت وقتی این رو بیزیم ببینید پر نباید بشه، به این حالت باید نصفه باشه، از نصفه هم یک خیلی کمتر که شد بهتر. بعد بعضی یا همون تخم خیار رو عرض میکنم، خیار، هندونه، طالبی، خربوزه، عرضم بودشون گوجه فرنگی، فلفل، نه همه شامل حال همین شرایط میشه، همه دقیقا شبیه هم. دو تا هم بیندازیم، تو هر کدومش دو تا بیندازیم، اگر یکیش به مشکل برخورد اون یکیش لاغل روش کرده باشه. دو تا مرتب به هر کدومش دو تا دون از این تخم میدازیم. دوتایی که انداختیم به این حالت، بله این دوتا کامل. یادمون هم باشه تخم خیار، اندونه، خربوزه، اینا رو که مطالبی، اینا رو که میخواییم نگه داریم از این فصل به فصل بعدی، اینا رو به هیچ عنوان نشوریم. اگر بشوریم اینا آب میکشه و باعث در واقع کپک زدگی میشه. به همین دلیل ما باید سعی بکنیم که در درجه اول یک جایی رو نگه داریم که کپک نزنه، خشک خشک باشه و سعی کنیم در جای نگه داریم که نور زیاد بهش نتابه، نور خورشید به خصوص حرارت زیاد نباشه. توی زیر زمین ها جاهای مناسبیه، این روزه ها توی گوشه هایی که پنهانه نور
دور از دسترس نور طبیعی خورشیده، بلکه این تخما رو یا بذرها رو که ریختی مجددا خاک رو به این بالا برمیگردیم، روشون پر نمی کنیم به هیچ عنوان، چون میخواییم موقع که آب بدیم اگه پر باشه به مشکل برمیخوریم، سرریز میشه و وقتی که سرریز بشه شما در واقع خوب آبیاریش نکردید، آب رو کاریختی بلا خود دیخته بود، به خاطر هم یه مقدار سر گلدونا رو خالی نگه میداریم، به همون مقدار وقت آب رو میریزیم اون فشار میاره آب رو یواش یواش جذب میکنه خودش، اگه وقتی سطحش بالا باشه به سرعت آب رو سرریز میکنه و شما فکر کنید که اون سرریز شدن یعنی آبیاری کردن، نه، بعد که این کاری کردیم حسابی آب بدیم، یعنی آب دادن بعدش هم یادمون باشه برای هر خودم اینا تاریخ میذاریم و مینویسیم روزشون رو که بعدا مرتکب اشتباه نشیم، فراموش نکنیم که چه کردیم و چه کاشتیم. یه دونه اینجا امروز هستش 16 پس میشه 16/4/2016 بعدش هم اینجا پشتش می‌نویسیم که خیار، بعد که اینو نوشتیم می‌تونیم توی یه باکس کامل یه دونه بذاریم یا اگر می‌خواییم یکی یکی هر کدومش دونه دونه می‌تونیم از همین کارت ها به این حالت دونه دونه شونه پر کنیم که بعداً کانفیوز نشیم، هیچ نشیم، ندونیم که مثلا کی کاشتیم، چی کاشتیم. خب طبیعی الان شما رو یاد بکنید اینجا الان این پایین الان من بهتون نشون میدم تعداد زیاد رو ما کاشتیم، اینا رو الان اگه مشخص نکنیم با یک کار اینا رو نمیدونیم که چیه، شاید من نباشم کسی دیگه بخواد بیاد به اینا آبیاری بکنه یا کسی دیگه بخواد بیاد اینا رو برداره ببره بکاره، یا به این شکل ما اینو کارت میذاریم و مشخص میکنیم چی میشه. بعد که کاری کردیم حسابی آبش میدیم، اینا رو در ذهن باید هر روز پس روز صبح زود به هیچ عنوان موقعی که هوا گرمه ساعتهای گرم ساعت مثلا 2-3 بعد از ظهر آبیاری نکنید، اون باعث میشه که تبخیر بشه آب به سرعت بره بالا و تولید قارچ میکنه، یا غروبا یا صبح زود به این شکل حسابی آبیاری میکنیم. تموم شد، این هم میذاریم یه گوشه‌ای در شمال حیاتتون کنار دیوار تو این فصل به این خوبی که غروب که آفتاب برگشت یه یک ساعتی نیم ساعتی بشه آفتاب غروبی بخوره. حالا که این کاری کردیم میریم نشا رو بهتون بگم که چجوری میکنیم. اینجا الان ما نشا داریم و میخواییم که با نشا شروع کنیم به کار کردن، به همین دلیل ما ترجیح میدم که اینا رو اینجا به تو بذار نشون بدم. ببینید حالا این نشاها رو یه مقدار که ما کاشتیم، حالا یه مقدار بعدش که هم الان میکنیم، الان این مسیر اگه ببینید الان این مسیر کاشته شده است تا اون بالا و اون قسمت که همون شکل، اینا رو ما با فاصله های یا 15 اینچ یا 1 فوت فاصله میذاریم با هم دیگه، زمین عرض میکنم خاک زمین باید به این شکل نرم باشه، خاک وقتی که به کلوخ تبدیل بشه، ببینید خاک اینجوری وقتی کلوخ باشه به درد نمیخوره، این خاک زمانی که آب بهش بخوره میشه این خمیر و زمانی هم که خوش میشه ببینید میشه این سنگ، این ریشه رو آزار میده نمیذاره به این شکل بشه. پس بنابراین برای اینکه ما بتونیم خاک رست رو، چون این منطقه رستش زیاده، ما باید بهش چنگ قاطی بکنیم، اون حساب از یه همچین خاکی رو هرگز استفاده نکنید. زمینایی که خاک رست زیاد داره ماسه بهش قاطی میکنیم و زمینایی که ماسه زیاد داره بهش خاک رست اضافه میکنیم، اینا رو به این شکل با میکنیم، چون هر روز آبیاری میکنیم به همین دلیل اینا نرمه، به راحتی باز میشه از هم دیگه. ببینید بدون هیچ نگرانی کاملا با حوصله اینا رو، این ریشه ها رو یه اینجوری هم بازی بازی بدید لش نکنید،
بذار این ریشه ها باز بشه یه مقدار به این حالت میذاریم اینجا، بعد خاکو برمیگردیم روش مجددن یکی دیگه با فاصله های مشخص و معین تو یه ردیف، هم در فصل سمپاشی به مشکل بر نمی کنه اگه تو یه ردیف باشه، هم در موقع آبیاری اگر هم تونستید آب قطره‌ای باشه که دیگه فبه ها، اگه آب قطره‌ای نبود خب همون روبرو باید میشید، روبری که مخالف من در اون طرف باید میشید به راحتی آبیاری میکنید. خب ببینید تو این حالت خاک رو میغلطیم روش، در ضمن خاک نباید تنه رو دیگه بگیره، اون تنهی که بیرون از خاک مونده اونو باید ما همونجوری بیرون حفظش بکنیم. منظورم به اینجاست، خاک رو از این لبه، از این لبه به بالاتر نمیاریم، خاک مساوی این باید بشه این شکلی. مجددا بازش میکنیم خاک رو، ریشه رو یه خود نرمش میکنیم. در ضمن ما وقتی که اینو میکاریم تا چند روز این بوته تمام تلاش رو میکنه که این ریشه ها رو به حرکت در بیاره. ریشه الان تا چندین روز طول میکشه که از این حالت مچاله شدن، غالب شدن که توی گلدون بوده در بیاد، پخش بشه. تا اون زمان هیچ رشدی نمیکنه. زمانش شروع میکنه به رشد که دیگه این ریشه ها استبلش شدن، خودشون رو شناختن، محیط رو شناختن. این یه بچه کودکستانی که میده اول توی یک مدرسه، هنوز هیچ کسی رو نمیشناسه، همه چی براش غریبه، اینجا برای این غریبه. میاد میسنجه، تست میکنه ببین اگر خاک مساعد بود براش، این ریشه ها، ریشه های نازک که به حالت سفیدی سفیدیه، اینا همیشه به دنبال غذا، اینا در واقع گروهن، یه گروه به دنبال غذا میرن، یه گروه به دنبال آهن میرن، یه گروه به دنبال آب میرن و گروه بعدی هم رنگ سازی میکنن. این ریشه های سفید که به این حالت نکاشون اگه ببینید، اینا مدام در حال حرکت هم به دنبال آب. اینجوری دوباره خاکو برمیگردیم روش، خیلی با حوصله بدون هیچ عجله ای. اگه بخواییم حوصله به خرج ندیم زحمتمون هدر خواهد رفت. مجددا میریم برتر، اینا وقتی روش بکنه به این شکل این درخت ها میان بالا، این پایه ها میگیرن میان بالا و اینجا ما اینا رو میبندیم. ببینید که گذاشتیم اینجا به این حالت، اینا رو دونه دونه از این پایه ها دونه دونه چه میدیم به این پایه ها، میاریم بالا و وقتی رسید بالا کاملا اینجا دیگه میبندیم که به زمین نچسبه. خیار از این که خوش فرم باشه، زیبا باشه، خوشحالت باشه و کشیده باشه، بهتره که بوته رو نذاریم رو زمین بخوابه. بوته رو اگر به زمین بخوابونیم، سمتی که به زمین خوابیده همیشه زرد باقی میمونه و سمتی که به بالا مونده سبز باقی میمونه و در واقع اون قسمت که به زمین چسبیده تولید پارچ میکنه، تولید کپک میکنه. خیلی از خیارا میبینید لوچ میشه توشون، دلیلشونه. ولی وقتی به این شکل هستش از همه طرف هوا رو میگیره و اولا که قارچ نمیخوره، کبک نمیزنه، چون از چهار طرف، پنج طرف، از هر طرف که باد میوزه بهش میخوره. بعدش هم چون خیار به حالت آویزون مونده به این حالت کاملا کشیده میشه، دیگه خیار کجپلو بد فرم و بد قیافه نخواهیم داشت. حالا اون اسمش یه دمی زدن خیار درختی، ما درختی نداریم که خیار تولید بکنه، یادتون باشه. اینا حرفایی که یه عده آدم های فرصت طلب و سودجو هلکی میگن خیار درختی یا گوجه درختی. ما نه درختی داریم که گوجه فرنگی تولید بکنه، ما نه درختی داریم که خیار تولید بکنه. این میبندیمش به حالت آویزون، میتونیم حتی اگر هوامون مساعد باشه مثل سیاتل، مثل کالیفرنیا، مثل فلوریدا، جاهای مناسب، مثل انزلی ایران، مثل شمال ایران، جاهایی که زمستون سخت نداره، تا مدت زمان طولانی که قراره
اینا بمونه، ما میتونیم اونا رو بکشیم خیلی بالاتر ببریم و اونجاست که میتونیم از این درخت ها، از این بوته ها، حالا اسمشو بذاریم خیار درخت ها، هرچی برداشت خوبی بکنید و خیارهای خوشمزه و لذیذ داشته باشید. همیشه برای کاشت نشاط هوای منطقتون چک بکنید. اگر از یخبندون هوا، نه زمین، زمین که یخبندونش با اول بهار تموم میشه، ولی یه وقتایی هست توی یه مناطقی مثل همینجا که من الان دارم زندگی میکنم، اینجا الان امروز هوا بسیار عالیه، هوا 24-5 درجه بالای صفره، دلیلی که من گرمم هست، ولی همین امروز داشتیم صحبت میکردیم به خانمم عرض میکردم که بخاری جمع کردن الان زوده، ممکنه هر لحظه تگرگی بیاد، یخبندونی بیاد و سرمایی بیاد. وقتایی که دیدید اگر هوا توی منطقه‌ای که هستید هوا رو چک بکنید، کسی که کشاورزی میکنه باید همیشه هوا رو چک بکنه، باید بفهمه که در اون محیط چی میگذره. تا زمانی که کوتاه هستن یخبندون اینا رو میزنه، وقتی که بلند باشن یخبندون اینا رو نمیزنه. برای اینکه اگر چک کردید دیدید که هوا یخبندونه، یه روش خیلی ساده من بهتون یاد میدم الان من خدمتتون. ببینید بعد اینکه اینا رو کاشتیم به این حالت، با حوصله، با آب پاش، نه با شلنگ، بهشون آب بدیم. خیار جزی از گیاهایی که خیلی زیاد آب زیاد اون باشه، یعنی اگر غافل باشیم یک روز اگه بهش آب ندیم خیار بلافاصله کپک میزنه ریشش، و وقتی که ریشش کپک زد این خیارا میسوزن، باریک باریک نازک نازک سیاه میشه. خیار رو بی آب نذارید. خیار نیاز به کلسیم داره، نیاز به فسفر داره، نیاز به نیتروژن داره. اینا رو باید دونه دونه مراقب باشیم که بهشون برسونیم. و یادمون باشه قبل از کاشت خیار همیشه زمین رو کود بدیم، چه کود گاوی چه کود شیمیایی، 10 روز 15 روز جلوتر زمین رو شخم بزنیم، کود گاوی و کود شیمیایی رو بریزیم، بارون بیاد، هوا بیاد، این جذب بشه. زمانک شب احساس میکنیم خبر رسیده که اخبار چک کردی یا حالا هرچی میفهمی که قرار امشب هوا فریز بشه یا تگر بشه، از این گلدون های به یه شکل بزرگ انتخاب بکنید، اینجوری بذارید سر اینا و رو هر کدومشون یه دونه آجر بذارید که باد پرتشون نکنیم برو بر. یعنی اینو شب انجام بدید، نه خود بین روز، روز که ما یخبندون ندید اصولا شب میشه، به یه شکل بذاریم شب تا صبحش میمونه، صبح که شد دیگه یه هوای خوب و مطمئن که شد، اون وقت میاییم شروع میکنیم به برداشتن اینا. اصولا توی این فصل روز محال یخبندون بشه، اگر بشه شب میشه. آرزوی بهترین ها رو براتون دارم، شب و روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. من که دوست داشتم همه شما ها اینجا در کنار من بودید، همه با هم دست به دست میدادیم، با هم کار میکردیم. برحال هر جا هستید خوش باشید، هر جا هستید موفق باشید، با امید سرسبزی برای ایران و ایرانی، برای کل جهان. انشاءالله هر جا که هستیم قدر طبیعت اونجا رو بدونیم، سعی بکنید با همدیگه مهربون باشیم، همدیگه رو آزار ندیم. شماره تلفن من هست 201-314-28-36-411، واتساپ، وایبر، IMI ارزم به حضور شما، تلگرام و یوتیوب و کانال یک در خدمتون هستم. شب و روز خوبی رو برات آرزو میکنم. خدا یار و نگهدار شما عزیزانم باشه. خدا نگهدار.